سلام، من برگشتم. امروز میخوام سالاد سزار درست کنم به روشی که خودم همیشه درست میکنم. خیلی هم آسونه و این رو برای لایف استایل خودم سعی کردم تا جایی که میشه آسونتر از همیشه بکنم و با یه روش دیگه ای که فکر میکنم از این هم آسونتره مقایسه میکنم. الان میزان پلاس رو دارم. نکته مهم این ویدیو اینه که به جای انچوی از سس ماهی یا فیش ساس استفاده میکنیم که سس ماهی در واقع همون انچوی و نمک اگر چیز خوبش رو پیدا کنید. اینجا از کاهو هم استفاده میکنم و این دفعه کاهو رو هم خورد نمیکنم. این تیکای نونم که اینجا میبینید باقی مونده نونای ساوردویی که دارم. خب اول از همه کاهو رو بشوریم. این کاهوها گلخونه‌ای و این حرفاست، معمولا همیشه تمیزه، بنابراین من توی مایع ظرفشویی و اینجور چیزا نمیرسم. بعدش هم اینا رو قشنگ خشکش میکنم چون واقعا نمیخوایم آب توی سالاد سزارمون باشه که سسمون رو رقیق کنه. اینا رو بذارم کنار. سعی میکنم نونها رو خورد کنم. این نونها رو من از فریزر آوردم، هنوز کاملا یخزده است، اینجوری راحت تر میتونم خوردشون کنم. خوردشون میکنم، اندازه کوقطان نشون میکنم و اینا رو باید ببریم سرخش کنیم. اول وزنش کنم ببینم چقدر نون دارم، چون در نهایت میخوام 2 تا سالاد سزار درست کنم. فکر میکنم دوتاش با هم شد 150 گرم، یعنی 75 گرم برای هر وعده غذا که فکر میکنم کاملا خوبه. خب اینا رو باید ببریم سرخ کنیم. توی فر هم میشه توستشون کرد، توی توستر هم حالا قبل از اینکه خرد کنید میشه، ولی قبل از اینکه این کارو بکنیم اول سسمون رو آماده کنیم. اول برای هر وعده یه دونه حبه سیر بسیار حالا کوچیک نه متوسط رو برمی‌دارم، پوستشو میگیرم. توی درست کردن روش واقعی سالاد سزار این رو با انچوی خورد میکنن و له میکنن و یه خمیری درست میکنن که دقیقاً این یکی از چیزایی که زمان زیادی میبره برای سالاد سزار درست کردن. من همینا رو با پرس سیر پرس میکنم چون برام خیلی راحت تره و سریع ترم انجام میشه. برای سسمون یه دونه زرده تخم مرغ لازم داریم. زرده و سفیده رو جدا میکنم، یعنی برای هر وعده سالاد سزار یه دونه زرده تخم مرغ لازم داریم. حتی نمیشه نصفش استفاده کنید. چیکار میخوایم بکنید بقیه‌شو؟ من کمتر از نصف قاشق چای خوری سس خردل میریزم. این خردل دیجانی که من دارم خیلی تنده، بنابراین زیاد نمیریزم. 4 یا 5 قطره فیش ساس هم به این سسمون اضافه میکنم. بعد از اینکه خوردم بعدها متوجه شدم شاید بشه یه کمی بیشترش کرد، ولی بعد فکر میکنیم ببینیم چه جوری میتونیم این رو بهتر کنیم. این رو با یه دونه از این همزنا یا ویسکا میزنیم، قشنگ مخلوط میکنیم، بهش نمک و فلفل هم اضافه میکنیم. اینا تو میزان پلاس هم یادم رفت بذارم روی میز، روغن هم یادم رفت بذارم روی میز ولی حالا کنار میز هست الان. اینا قشنگ به هم میزنیم. من لیمو برای هر یه دونه سالاد نصفش رو میریزم توی سس یه دونه سالاد سزار و نصف دیگهش رو نگه میدارم برای اینکه میخوام روش بچکونم. حالا بعدم بهتون میگم. اینا رو قشنگ که مخلوط کردم، نکته اصلی درست کردن سالاد سزار اینه که اون اوایلی که میخواین روغن رو اضافه کنید قطره چکونی اضافه کنید، چون اون قطره های اولیه روغن خیلی مهمه که قشنگ با مایعات یا آبی که داخل سسمون وجود داره بتونن یه امولوسیون یا ایمالشن خوبی رو درست کنن. و این نکته اصلی هم مایونز درست کردنه، هم سس سالاد سزار درست کردنه. یه پارچه میتونیم بذاریم زیر این ظرف که بتونه 2 تا دستمون رو آزاد کنه. همچنان میبینید من دارم مقدار بسیار کمی روغن میریزم توی سسم. شاید بهتر بود نمای بالایی هم میگرفتم که نگرفتم، ولی حالا شما میبینید چقدر دارم روغن میریزم. روغن رو همینجور که میریم میتونیم بیشترش کنیم، یعنی هر باری که دارید روغن میریزید و قشنگ حل شد توی سستون میتونید دفعه بعد 20 تا 25% بیشتر بهش روغن اضافه کنید و اون اواخر حتی بعضی وقتا میشه 2 برابر روغن رو بیشتر اضافه کنید، چون اون موقع توانایی سس برای جذب کردن روغن بیشتر خیلی بیشتر میشه. همین کار رو ادامه میکنیم تا برسیم به اون غلظتی که لازم داریم و اون غلظت هم یک کمی شلتر از
سس مایونزیه که بیرون میگیرید یا حالا تو خونه درست میکنید. خیلی نباید شلتر باشه و خیلی هم نباید سفت‌تر باشه، چون میخوایم اینا رو بعداً با همه مواد توی ظرفمون قاطی کنیم و به هم بزنیم که همه موادی که توی سالادمون وجود داره قشنگ آغشته بشه به سسمون. این آخری رو دیدید که چقدر زیاد روغن ریختم که فکر میکنم دیگه کافی باشه. اگر دقت کنم اینجا فکر میکنم هول و هوش 60 تا 70 گرم، یعنی 75 تا 80 میلی لیتر روغن به این ظرفمون اضافه کردم. میتونید کمتر بریزید، واقعا الزامی نیست اینقدر بریزید، ولی من همینجوری ریختم تا برسم به جایی که احساس کنم غلظت سسمون کافیه. اینم روغن زیتون تصفیه شده است، روغن زیتون سرخ کردنیه. به تجربه فهمیدم برای مایونز درست کردن یا سالاد سزار درست کردن روغن زیتون تصفیه شده مزه بهتری میده، حداقل اینجا تو آلمان. چون روغن کلزا یا آفتابگردون که استفاده میکنم احساس میکنم مزه اضافی به سسم میده که اونها رو نمیخوام توی سس مایونز یا سس سزار هم داشته باشم. این غلظت که الان اینجا میبینید دیگه کافیه دیگه. حالا شما هم اگر به همین ابعاد برسید به نظرم کاملا خوبه. بریم که کوتانا رو توست کنیم. اینجا من روش خیلی خوبی رو استفاده نکردم، ولی به هر حال نتیجه خوب بود. سعی کنید مقدار کمی کوتان رو توی یه دونه ظرف بریزید که وقتی دارید سرخ میکنید، چون مقدار زیاد هم باعث میشه بسوزه، هم این که دما به اندازه کافی یک نواخت به همشون نمیرسه، به اندازه کافی توست نمیشن، به اندازه کافی داخلشون نرم نمیشه. ولی به هر حال کار سختی نیستش که یکی دو بار بکنید قشنگ دستتون میاد. اینا رو میاریم روی میز و الان میخوام دیگه همه چیز رو با هم دیگه قاطی کنم و شما میدونید اگر ویدیوهای من رو میبینید و منو میشناسید میدونید من همه چیز رو وزن میکنم. 75 گرم کروتان سرخ شده برای یه وعده کافیه. من 10 تا دونه هم از این کاهوهای که الان میبینید رومانو بهش میگن، از این کاهوها میریزم و برای یه وعده فکر میکنم 10 تا کاملا کافیه. اینا رو قشنگ با هم دیگه به هم میزنیم که همه سس ها با کاهوها و کروتانا مخلوط بشن. خیلی ها اینجا رو با دست به هم میزنن، ولی با از این گیره ها هم میشد به هم زد دیگه، دستمو کثیف نکردم. این دیگه آماده است. من برم اون یکی ورژنی که گفتم از این هم آسون تره هم براتون درست کنم. یه دونه سیر داشتم، سیر رو له کردم با پرس، نصف قاشق چایخوری خردل ریختم، 1 2 و 3 تا قاشق غذاخوری مایونز هم به ظرفمون اضافه کردم. نصف لیمو از این لیموهای لیمت اصطلاحاً، این رو میریزم توی ظرفمون و اینا رو با هم دیگه به هم میزنم. نمک و فلفل رو هم بهش اضافه میکنم و همون 5-6 قطره‌ای که گفتم فیش ساس رو هم بهش اضافه میکنم. چرا اومدم این روش رو هم امتحان کنم؟ چون اون روش واقعی درست کردن سس سزار هم بیسش روش مایونز درست کردن دیگه. حالا مایونز که داریم توی یخچال، گفتم این رو هم امتحان کنم ببینم مزهش چقدر فرق خواهد کرد. اینجا هم من دیگه همه چیز آماده شد دیگه. 10 تا از این کاهوها رو به ظرفمون اضافه میکنم، همون 75 گرم کروتان رو هم به ظرفم اضافه میکنم و شروع میکنم اینا رو با هم دیگه به هم بزنم. میتونید همچنان با همون گیره ها به هم بزنید، با دست به هم بزنید، ولی یه روش خیلی خوبی که میشه استفاده کنید اگر ظرفتون کوچیکه اینه که یه دونه از این بشقابا بذارید روش و قشنگ تکون بدید، همه چیز با هم دیگه مخلوط میشه، قشنگ سطح موادتون با سس پوشانده میشه یا کوت میشه. نگاه کنید خیلی هم راحت. چرا از اول برای اون یکی نکردم؟ خب دیگه بکشیم سالاد سزارمون رو. من معمولا اول این کاهوها رو میچینم کفش، کروتانا رو میریزم روش و بعد بهش پنیر پارمژان اضافه میکنم. شاید شما بگید که توی روش اصلی که سالاد سزار درست میکنن پنیر پارمژان رو توی سس هم میریزن، ولی چون من اینجا میخوام پنیر پارمژان زیادی رو روی خود سالاد بریزم، فکر کردم اگر توی سس هم بریزم شاید دیگه زیادی شور بشه
ولی میتونید یک کمی اونجا پنیر پارمژان توی سس بریزید، یک کمی کمتر روی خود سالاد بریزید. قبل از این که پارمژان رو بریزم روی سالادم، یه ذره لیمو میچکونم روی این سالاد. چرا؟ چون طعم لیمو اینجوری واضح‌تر و شفافتر به زبون آدم میرسه. اگر همه چیز قاطی بشه شما طعم لیمو رو دیگه نمیتونید تشخیص بدید. من فکر میکنم این تاچ خیلی بهتریه. بعد پنیر پارمژان رو برمیدارم مثل برف میریزم روی همه سالادم تا جایی که کاملا پوشیده بشه. این رو من از یه رستوران تو برلین یاد گرفتم و فکر میکنم خیلی روش جالبیه و به طور کاملا واقعی یه لایه داره به غذاتون اضافه میکنه. هم لایه مزه‌ای هم لایه فیزیکی داره به غذاتون اضافه میکنه و اونقدرم زیاد نیست اگر فکر میکنید خیلی زیاده. فکر کنم بعدش این رو من وزن کردم، هول و هوش 20 گرم کلن برای این دوتا سالاد من پنیر پارمژان استفاده کردم. این چیزی که باقی مونده بود هولوش 20 تا 25 گرم باقی مونده بود، من نصفش استفاده کردم. میشه گفت 20 تا 25 گرم پنیر پارمژان رو روی این دوتا ریختم، یعنی روی هر کدومشون بین 10 تا 12 و نیم تا 15 گرم حد اکثر دیگه پنیر پارمژان اضافه کردم. خب دیگه آماده است زوم بکنیم و شروع کنیم به مزه کردنشون. این اونیه که با سس مایونز درست کردم و مزه کنیم ببینیم چطوره. ببینید من اگر به هم کسی نگفته بود یا نمیدونستم این با مایونز درست شده، شاید برام سخت بود که بفهمم واقعیه یا حالا از این میانبرها توش اعمال شده. بنابراین از این روش حتما استفاده خواهم کرد. بریم روش اصلی رو امتحان کنیم. اگر نگاه کنید به خود کاهو میبینید کاهو یک کمی چربتره، یک کمی مثلا براقتره. اگر دقت کنید شاید اینجا میشد یک کمی روغن کمتری بزنم، یعنی حالا 60 گرم نه، میشد تا حدود مثلا 40 گرم شاید مقدار بهتری باشه. ولی من این رسیپی رو بعداً بهترش میکنم و به عنوان یه رسیپی کامل توی کانال منتشر میکنم و این هم واقعا خوشمزه است. واقعا تشخیص دادن این دوتا از هم خیلی کار سختیه و جفتشون به اندازه کافی میانبر دارن که من این رو بتونم توی خونه تو کمتر از 10 دقیقه یا 15 دقیقه آماده کنم. امیدوارم شما هم این رو درست کنید و لذت ببرید. من این رسیپیش رو به صورت یه ویدیو کوتاه‌تر بعداً منتشر میکنم. لایک و سابسکرایب و معرفی کانال ما به دوستان و آشنایان و اطرافیانتون رو فراموش نکنید. ممنون از همه پیام‌هاتون تو این زمانهایی که نبودم. امیدوارم بتونم به صورت مداوم دیگه ویدیو منتشر کنم.